خدا به آشپزخانه ملعت خوش آمدین. دوستای عزیز میخوایم که براتون کیک درنگ آماده کنم. مواد لازم شه براتون میگم: 4 عدد تخم مرغ، 1.5 گیلاس بوره، نظر به خاص خودتان است. اگر خواستین کم شیرینی تر باشه کیکتان 1 گیلاس بوره اضافه کنین، اما اگر میخواین که خوب شیرین باشه 1.5 گیلاس بوره اضافه میکنین. 1 گیلاس شیر، 1 گیلاس روغن مایع، نیم گیلاس کاکاو و نیم گیلاس هم آرد که بعدا استفاده میکنیم و 2 گیلاس آرد داریم و همچنان 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر داریم و 1 قاشق چایخوری تقریبا 5 گرم هم وانیلا داریم، ازش استفاده میکنیم. وانیلا را بالای تخم اضافه کردیم. پودر اضافه میکنیم. به اندازه زدیم. تخم مرغ هم رای بوره که خف میکنه. تخم مرغ روغن هم اضافه میکنیم. دوستای عزیز، آرد خود دوبار الک کردیم. املای بیکینگ پودر مخلوط میکنیم و کم کم اضافه میکنیم به مواد. بله دوستای عزیز، مواد خود نصف کردم که البته نصفش کاکاو ید میکنم. بله دوستای عزیز، مواد آماده شده را مواد کیک نصف کردیم. نصفش نیم آرد علاوه میکنم، نیم گیلاس آرد و نیم دیگه هم نیم گیلاس کاکاو علاوه کردم و مخلوط کردم. و ببینیم که ما میخوایم که مواد خود مخلوط کنیم. چقدر مخلوط میکنیم؟ ابتدا یک کمی از مایع بیرنگ میپرتیم. و دوستای عزیز، ما مواد خود با هم مخلوط کردیم. حالا میخوایم که اضافه کنیم. اول مایع بیرنگ اضافه کردیم، بعد از این مایع کاکاو دار استفاده میکنیم. داش میمانیم به درجه 180 درجه 180 درجه سانتیگراد البته سر و به مدت 40 الی 45 دقیقه میمانیم. بله دوستای عزیز، کیک ما آماده شد. کیک درنگ ما البته این کیک به فرمایش بعضی از دوستای ما آماده شده که گفتن چون سر عید است یک دونه کیک هم پخته کو. خود به سرش میمونیم، سر چپا میکنیم. بله دوستای عزیزی بود کیک درنگ ما که به فرمان سفارش خودتان تهیه شده بود و امیدوار هستم که خوشتان آمده باشه. برای عیدتان تیار کنین. عید خوش داشته باشین. همچنان ویدیوی مرا لایک کنین و زنگوله را فشار بتین، یعنی سابسکرایب کنین. تشکر از شما. خداحافظ.